خدایا چرا عشق را از من گرفتی؟ چرا آن گرمایی که قلبم را زنده کرده بود حالا سرد شده؟ من با تمام وجودم به سمتش رفتم، با امید، با ترس، با دعا، ولی حالا فقط جای خالی مانده، فقط سکوت، فقط شبهایی که هیچ صدایی از تو نمی آید. اگر عشق از تو بود چرا پس گرفتی؟ چرا گذاشتی اینقدر تنها شوم؟ من هنوز صدایش را در روحم حس می کنم، ولی نمیدانم آیا تو هم هنوز صدای مرا میشنوی؟ من صداتو شنیدم، همون لحظه‌ای که بغض کردی، همون لحظه‌ای که گفتی چرا. من اونجا بودم، کنار دلت، کنار اشکات، کنار اون سکوتی که فکر میکنی از من خالیه. عشق رو ازت نگرفتم عزیزم، من فقط پرده ای رو کنار زدم تا بتونی ببینی که عشق واقعی اونیه که نمیره، نمیشکنه، شرط نمیذاره. اونیه که از من میاد، نه از آدما، نه از خاطره ها، نه از لحظه هایی که گذرا هستن. تو فکر میکنی که تموم شده، ولی من دارم تازه شروع میکنم. دارم تو رو آماده میکنم برای عشقی که عمیق تره، برای نوری که از درونت میتابه، نه از بیرون. اون دلتنگی که حس میکنی دعوت منه، دعوت به برگشتن، به دیدن من توی خودت، توی لحظه هات، توی نفس هات. من عشق ازت نمیگیرم، من عشق توی وجودت بیدار میکنم، گاهی با درد، گاهی با فراق، ولی همیشه با حضور. تو فکر میکنی که تنها شدی، ولی من دارم تو رو بزرگتر میکنم، دارم تو رو میبرم به جایی که عشق نه وابستگیه، نه ترس، نه نیاز به تایید. اگه این حرفا یه کوچولو دلتو نرم کرد، یه لطفی بکن، سابسکرایب کن و این ویدیو رو بفرست واسه اونایی که دلشون یه شارژ روحی لازم داره. با همین حرکت ساده هم حال دل خودتو خوب کردی، هم یه قدم زدی واسه روشن‌تر شدن دنیا. و خب کمکی کردی یوتیوب بفهمه ما هنوز زنده ایم.